امشب در 24 رونمایی اسرائیل از تسلیحات تازه برای دور تازه جنگ احتمالی با جمهوری اسلامی. در ایران هم سخنگوی سپاه میگه اسرائیل توان درگیری نداره و هر حمله‌ای با جواب کوبنده تهران روبرو میشه. تایید خبر شروط سه‌گانه ترامپ برای تهران توسط نماینده مجلس ایران. ژاپن هم از جمهوری اسلامی خواسته زودتر با آمریکا مذاکره کنه. ادامه رکورد شکنی در بازار ارز و طلا در ایران. دلار از 119,000 تومان هم عبور کرد. افزایش فشارهای معیشتی همزمان با جهش قیمت‌ها. Interdicting cartels, defending the American people. و برگزاری نشست اضطراری در کاخ سفید. پیرامون تحولات ونزوئلا همزمان با فاز جدید عملیات نیزه جنوبی آمریکا در کارائیب. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت دفاع اسرائیل میگه این کشور در حال توسعه فناوری‌های پیشرفته و طیفی جدید از تسلیحات برای مواجهه با جنگ احتمالی آینده با جمهوری اسلامی. مدیر کل وزارت دفاع اسرائیل در یک کنفرانس نظامی گفته انباشت سریع توان موشکی و دفاع هوایی جمهوری اسلامی نشون میده ارتش اسرائیل باید برای دوره‌های جدید درگیری آماده بمونه. امیر بارام در عین حال از استقرار اضطراری سامانه لیزری در کنار سپر دفاع موشکی اسرائیل خبر داده. همزمان در ایران سخنگوی سپاه با تهدید مجدد اسرائیل گفته جمهوری اسلامی به هر تعرض دشمن پاسخی جدی‌تر میده. علی محمد ناینی گفته اسرائیل هدف و توان تازه‌ای برای تکرار اشتباهاتش نداره و به گفته او نیروهای مسلح جمهوری اسلامی در بالاترین سطح آمادگی قرار دارند. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای صدزاده وقتی همه اینها رو کنار هم میذاریم آیا نشانه ای از غروب از یک جنگ قریب الوقوع دیده میشه یا نه؟ متاسفانه خیلی نشانه هایی هست که این نشانه ها رو باید جدی گرفت. البته نشانه هایی هم هست برای جلوگیری از این جنگ. نشانه هایی که برای جنگ هست صرف نظر از صحبت های اخیر خامنه‌ای که گفته هیچ گونه مذاکره‌ای با آمریکا وجود نداره و صرف نظر از این نامه آقای درخواست عفو آقای نتانیاهو از رئیس جمهور اسرائیل که حوادث عجیبی در راه هست، حوادث مهمی برای اسرائیل در راه هست و به همین علت تقاضای عفو کرده. مسئله این که خلع سلاح حزب الله در لبنان به بنبست عجیبی رسیده. دولت لبنان عاجز است از خلع سلاح حزب الله و تا آخر این سال میلادی باید خلع سلاح بشه حزب الله. به همین علت بعضی‌ها حدس میزنن که بعد از اینکه پاپ از لبنان برگشت احتمال داره جنگ شروع بشه. و بعد سخنان حسن روحانی که گفته خیانت هست که اطلاعات بد به رهبر داده میشه و صحبت از اینکه ما میتوانیم مقاومت کنیم صحبت بیهوده‌ای است. و همین خبری رو که شما آوردید که هم سپاه پاسداران و هم بقیه افراد تندرو در ایران در جلسات متعددی که در سراسر کشور برگزار کردند به مناسبت هفته بسیج، همه اونها صحبت از این کردند، مثل همین حرف آقای ناینی که شما گفتید که اسرائیل توان پیروزی نداره. خامنه‌ای هم در سخنرانیش گفت که اسرائیل با دست خالی برگشته. در کنار اینها یه عده میدونن که واقعا خطر واقعی است این نشانه ها. صرف از صحبت وزیر دفاع اسرائیل که الان شما ذکر کردید، دیگران میدونن که این خیلی خیلی جدی هست این نشانه ها. صرف نظر است که روزنامه های عربی اغلب نوشتن، بغداد الیوم نوشته، چند تا روزنامه دیگری در لبنان اینو نوشتن و معاون وزارت خارجه عربستان در یک سفر ناگهانی به تهران رفته و اونجا یک بار دیگر اعلام کرده به مقامات جمهوری اسلامی. خود عباس عراقچی هم میدونه که وضع چه هست و الان به ترکیه رفته و صحبت از این است که ترکیه یک واسطه‌ای باشه با
آمریکا که شاید بشود جلوی این داستان رو گرفت. حتی بعضی از مقامات ایرانی صحبت از این میکنن که بعید نیست به زودی اردوغان هم به ایران مسافرت کنه. و بعد روزنامه‌های اسرائیلی عقب نوشتن که دولت آمریکا سلاح‌های جدیدی برای یک جنگ جدید در اختیار اسرائیل گذاشته، یک قرارداد 10 میلیاردی بسته شده. یعنی مجموعه این تصویر رو که ما می‌بینیم از نشانه‌های جنگ و از نشانه فعالیت‌های این که این جنگ اتفاق نیفته، متاسفانه نشانه‌های جنگ بیشتره، چون در حقیقت برای این که از این جنگ جلوگیری بشه لازمش اینه که واقعا آقای خامنه‌ای یک جام زهر جدیدی بنوشه و قبول بکنه تقریبا خواسته های آمریکا. ما با رئیس جمهوری در آمریکا طرف هستیم که خیلی صریح صحبت میکنه و این چیزهایی رو که از ایران میخواد، یک این که بایستی که یک بار برای همیشه از غنیسازی چشم بپوشید، بعداً رفتارتون نسبت به تمام گروه‌های نیابتی باید عوض بکنید و به خصوص چشم به حزب اللهی که در پی خلع سلاحش هستن داره. و سوم این که بایستی که این که آقای وزیر دفاع اسرائیل صحبت از برد موشکی میکنه، این هم یکی از خواستهای ترامپ هست که شما بایستی برد موشکیتون رو بیارید پایین. و تا این سه خواسته رو ایران صراحتاً عمل نکنه، اعلام نکنه، متاسفانه امکان جنگ زیاد است. اونطوری که توصیف کردید آقای صدرزاده، به نظر میرسه اگر همه آن چیزهایی که شما و بسیاری دیگر از تحلیلگران این روزها دارن میگن درست پیش بره، دیر و زود داره ولی بالاخره این جنگ اتفاق خواهد افتاد. آیا به نظر شما جمهوری اسلامی تصورش این هستش که خیلی خب جلوی این جنگ رو نمیتونیم بگیریم اما در صورت وقوعش از اون زنده بیرون خواهیم آمد؟ ظاهراً بخش رادیکال جمهوری اسلامی از این حرکت میکنه که زنده بیرون خواهد آمد. البته کی زنده بیرون خواهد آمد؟ احتمالاً خودشون یعنی بیرون خواهند آمد، ولی بر سر مملکت و بر سر امکانات مملکت چه میاد یک بحث دیگری است. ولی ظاهراً یه عده چنین تصور میکنن. یعنی ما یه مشکلی داریم برای اینکه بخشی از ایدئولوژی جمهوری اسلامی ایدئولوژی آخرالزمانی هست. یعنی این ایدئولوژی آخرالزمانی میگه که اگر شما نجنگید و به طرف عادی سازی شد بروید، این عادی سازی هم شما رو به سقوط وادار میکنه، چون در عادی سازی بایستی بتونید دولت عادی تشکیل بدید و اینها اعتقادی به عادی سازی و دولت عادی ندارن و ایدئولوژی آخرالزمانی دارن. با افتخار بمیرید، با افتخار راه امام حسین رو ادامه بدید. بهتر از این است که فرض کنید راه عربستان سعودی رو برید یا راه کشورهای دیگه. اینه که این نظر وجود داره. این که میگید آیا ما زنده میمانیم، بله، اینا تصور میکنن که برای اولا هر طرف که شود کشته سود اسلام است، حتی اگرم بمیریم به نفع ماست، شهید شدیم، ولی اگر زنده موندیم زنده میمانیم برای یک مبارزه بعدی. ممنونم از شما. علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. فرصت کوتاهی داریم تا برای لحظاتی به کاخ سفید بریم. کارولین لویت، سخنگوی کاخ سفید، داره صحبت میکنه. روزهای حساسی است با توجه به تحرکات در کارائیب. اجازه بدید ببینیم آیا چیزی در مورد تنش با ونزوئلا یا ایران میگه یا نه. رو که خطر جدی متوجه کشور ما میکنن معلق کرده. برای مدتها این مسیر خودآزاری و نابودی کشور ما از سوی دولت‌های قبلی پیگیری شده برای وارد کردن خارجی‌هایی که از کشور ما متنفر هستند و هیچ احترام برای ارزش‌های ما و جوامع ما قائل نیستند. این مهاجرت افسارگسیخته قیمت‌ها رو بالا برده و امنیت شهروندان مبادی قانون رو به خطر انداخته. به واسطه گزارشی از نیویورک تایمز، مهاجران سومالیایی در مینسوتا نزدیک به $1 میلیارد از پول مالیات دهنده‌ها را تحت دولت فرماندار والتز حروم کردند و هدر دادند.
بنابراین موضع پرزیدنت ترامپ متکی است بر عقل سلیم و با توجه به فاجعه هفته پیش در واشنگتن دی سی الان مهمتر از هر زمانی است که عملیات دیپورتیشن و اخراج دسته‌جمعی و گسترده مهاجران غیرقانونی رو پیگیری کنیم. ما اجازه نخواهیم داد که مهاجران غیرقانونی بعد از اینکه قانون شکست خب همونطور که دیدید بیشتر در مورد موضوع مسائل مهاجرتی در آمریکا بود. اگر نکته مهمی در مورد ایران یا ونزوئلا بگه حتما دوباره به اونجا باز خواهیم گشت. کارولین لویت است، سخنگوی کاخ سفید که داره همین الان در واشنگتن دی سی صحبت میکنه. وزیر خارجه ژاپن در تماسی تلفنی با عباس عراقچی از تهران خواسته به میز مذاکره با آمریکا برگرده و همکاری کامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو فوراً از سر بگیره. همزمان اما سخنگوی وزارت خارجه ایران اعلام آمادگی اروپا برای مذاکره رو تبلیغاتی خونده و گفته اروپا هر وقت صحبت از مذاکره میشه از تهران میخواد که با آمریکا صحبت کنه. در همین حال مجتبی ذوالنوری عضو کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس ساعتی پیش دریافت پیام محرمانه جمهوری اسلامی به واشنگتن از طریق بن سلمان رو تایید کرد. پیشتر رهبر جمهوری اسلامی ارسال هر گونه پیام جدید به واشنگتن برای شروع مذاکره رو بی اساس خونده بود. سه شرط که ترامپ گذاشته این واقعیت داره؟ خب بله، سه شرط ترامپ گذاشته بر اساس نقلی که آقای بن سلمان کرده. گفته مطلقاً غنیسازی در داخل خاک ایران نباید باشه. ما میگیم منطق این حرف چیه؟ بر چه اساس نباید باشه؟ عضو NPT نیستیم که هستیم. NPT این حق رو برای ما قائل نشده که شده. چرا؟ چون شما خوشتون نمیاد. و دو شرط دیگر منطقه‌ای و موشکی است. دو شرط دیگر هم همکاری‌های منطقه‌ای به این معنی که ما از هیچ یک از جریانات مقاومت حمایت نکنیم. خب ما حمایت به این معنی که از منافع خودمون داریم حمایت میکنیم. اگه پر و بال ما رو در منطقه قطع کنن که زودتر بر ما مسلط میشن. شما چرا از رژیم اسرائیل حمایت میکنید؟ شهرام خلدی پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. آقای خلدی، به خود مذاکرات و این نکاتی که اشاره شد میپردازم، ولی پیش از اون این تناقض در مورد اینکه بن سلمان چقدر نقش داشته یا نداشته رو چطور میبینید که رهبر جمهوری اسلامی یه چیز میگه و مقامات دیگر خیلی علنی چیز دیگر؟ خدمتتون دور میفرستم جناب فرستاد گرامی و خدمت همه مخاطبان برنامه 24. خیلی مشخص هست جمهوری اسلامی نمیخواد بپذیره که در ضعیفترین، خارترین و در واقع ذلیلترین موقعیت قرار گرفته. جمهوری اسلامی که با عربستان در یمن درگیر شد، یک جنگ نیابتی رو بر عربستان تحمیل کرد، اکنون به زانو افتاده برای اینکه چه بسا عربستان بتونه علیرغم اصرار جمهوری اسلامی و خامنه ای بر این دیپلماسی انتحاری جانش رو نجات بده. من فکر میکنم توضیح خیلی سادهش این است که همون جوری که خامنه ای بارها و بارها از 2015 از زمان برجام یک زمانی میگفت مذاکره نمی کنیم یا این گونه مذاکره می کنیم، اون گونه مذاکره نمی کنیم، مستقیم مذاکره نمی کنیم، غیر مستقیم مذاکره می کنیم و بعد تا همین اواخر در برخورد با پرزیدنت ترامپ تا یک هفته قبل از مذاکرات در روم اومدش گفتش که اصلا نباید مذاکره بشه. خامنه ای در پشت صحنه داره اجازه میده که عواملش مذاکره بکنند، هرچند که برای نیروی سرکوبش کماکان تبلیغ میکنه، میگه که مذاکره نمی کنیم. این همون وضعیتی هست که من حاضرم جام زهر رو بخورم تا وقتی که به نظر نیاد که دارم جام زهر رو میخورم و این اتفاق به عقیده من نخواهد افتاد. پرزیدنت ترامپ وادار خواهد کرد نهایتا خامنه ای رو که بین دیپلماسی انتحاری و خوردن جام زهر یکی رو انتخاب بکنه و به نظر من میرسه که شاید هر دوش اتفاق بیفته. یه نکته ای که در حرفای آقای ذوالنوری جلب توجه میکرد این بود که میگفت این بخشی که ترامپ میگه حمایتتون رو از گروه‌های نیابتی به طور کامل متوقف بکنید، اگر ما چنین بکنیم که تسلط شما بر ما خیلی زودتر خواهد شد. به نظر میرسه که در مورد اینکه این اتفاق خواهد افتاد شک چندانی نداره، فقط موضوع به تأخیر انداختنشه.
دقیقاً. و بعد کاری که آمریکایی ها و اسرائیلی ها دارن میکنن، ببینید اجازه بدید من یک موضوعی رو که ظاهراً درست بیان نمیشه رو سریعتر بیان کنم. اون چه که برای پرزیدنت ترامپ مهم هست حفظ، بقا، پایداری، مانایی و در واقع گسترش پیمان ابراهیم هست، توافق ابراهیم هست. نه اینکه فقط از اسرائیل دفاع بکنه، نه اینکه فقط جلوی باجگیری های جمهوری اسلامی از طریق نیروهای نیابتیش از کشورهای دیگه منطقه رو بگیره، بلکه میخواد پیمان ابراهیم به عنوان یک میراث براش پس از او باقی بمونه توی منطقه. حلقه مفقوده پیمان ابراهیم یا گره کوری که پیمان ابراهیم دچارش هست جمهوری اسلامی هست. عربستان سعودی فلسطین رو و استقلال فلسطین رو بهانه میکنه. لحاف ملا نصرالدین در این منازعه جمهوری اسلامی هست. وقتی که آقایون میگن که ما نیروهای نیابتی رو میخوایم داشته باشیم، از منافع خودمون دفاع میکنیم، از بقای خودشون دارن صحبت میکنن. منظورشون هستش که سر کار نخواهند موند اگر نیروهای نیابتی رو از دست بدن، اگر توانایی موشکیشون رو از دست بدن. اونچه که پرزیدنت ترامپ واقعا داره تحمیل میکنه به اینها تحول درونی جمهوری اسلامی هست و اون چیزی هستش که خامنه ای نمیخواد بهش تندر بده و به نظر من نهایتاً تنها شکلی که ظاهراً این قضیه حل خواهد شد با مرگ خامنه ای حل خواهد شد و این ممکن است اگر در نتیجه جنگ این قضیه اتفاق بیفته بقیه من مساوی با فروپاشی جمهوری اسلامی یا جنگ داخلی بین جناح‌های مختلف قدرت در داخل جمهوری اسلامی برای جانشینی خامنه ای خواهد بود. آقای خلدی، آقای ترامپ دائما تاکید داره که رئیس جمهوری صلح هست، حتی نیم نگاهی هم به جایزه نوبل صلح داره. آیا فکر میکنید که ممکنه اگر ببینه این روند بسیار فرسایشی شده تا اندازه‌ای از موازش کوتاه بیاد، مثل همون حرفایی که ویتکاف قبل از شروع جنگ دست کم در یک مورد زده بود که غنیسازی محدود 3.5% رو مثلا در ایران بپذیرن؟ 100%. ولی به چه بهایی؟ به بهای این که آمریکایی ها بر اساس برخی شایعه ها گفته بودند که اگر شماها با بازرسان آژانس موافق نیستید، بازرسان آمریکایی بیان. اون چه که جمهوری اسلامی میخواد عدم شفافیت هست. یک نگاهی به این طرف بکنیم به مادورو و ونزوئلا. بسیاری از روزنامه نویسان و خبرگزاری هایی که گرایش به چپ دارن گفتن که آیا واقعا صحبت کرده ترامپ با مادورو؟ نکرده. معلوم شدش که کرده، ولی در عین حال دیپلماسی قهرآمیز رو ادامه داره میده. به نظر من صحبت ترامپ و خامنه ای خیلی مستقیم تر از اون چیزی هست که ما میدونیم داره پشت صحنه اتفاق میفته. به نوعی شبیه به اون چیزی هستش که در ونزوئلا داره اتفاق میفته. و بله، فرمایش شما درست است. ترامپ ممکنه از خودش یک در واقع عرض کنم به حضورتون یک ارفاقی نشون بده، یه فرجه‌ای به اینها بده، بگه حالا خیلی سر قضیه موشک‌های بالستیک ما بهتون فشار نمیاریم یا خودمون خدمت حزب الله و حوثی ها از در شکل‌های دیگه میرسیم، اما بیاید غنیسازی رو بردارید. موضوع این هستش که خامنه ای خودش این خطوط قرمز رو به نظر من ایجاد کرده و ترامپ و پرزیدنت ترامپ میدونه که میتونه در واقع چجوری خدمتتون عرض بکنم این گره رو تنگتر بکنه دور گردن خامنه ای تا اینکه خامنه ای رو واقعا به زانو در بیاره. منتها من کماکان معتقدم احتمال جنگ بسیار زیاد است، وگرنه برای چی شما بیاید این همه پول خرج بکنید سیستم لیزری اسرائیل رو توسعه بدید و چرا پاسخ ندید به این جنگ همه جانبه‌ای که خامنه ای میخواد ادامهش بده، به این مسابقه تسلیحاتی که در عین اینکه مردم ایران واقعا چیزی ندارن که بتونن روش زندگی بکنن، این مسابقه تسلیحاتی رو ادامه بده. به نظر من میرسه که جنگ اجتناب ناپذیر هست مگر اینکه خامنه ای رسما جام زهر رو بخوره و پرزیدنت ترامپ به غیر از این راضی نخواهد شد. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو.
در ایران قیمت هر دلار آمریکا از 119,000 تومان و قیمت سکه طرح جدید از 126 میلیون تومان عبور کرده. رشد شدید نرخ طلا و ارز در روزهای اخیر نگرانی‌ها نسبت به وخامت اوضاع اقتصادی ایران را تشدید کرده. تحلیلگران ترکیبی از تورم بالا، بازگشت تحریم‌های سازمان ملل، ادامه بنبست در مذاکرات هسته‌ای و کسری بودجه سال جدید رو از عوامل این تلاطم می‌دونن. در همین حال بنابر گزارش‌ها در یک سال گذشته قیمت مواد غذایی در ایران به طور میانگین بیش از 66% افزایش داشته و بعضی اقلام مثل نان و غلات تا 100% و میوه و خشکبار تا 108% گران شدند. مدیرعامل اتحادیه سراسری مرغداران گوشتی ایران هم گفته بحران تامین نهادهای دامی موجب افزایش قیمت مرغ در روزهای آینده میشه. شماری از مخاطبان ایران اینترنشنال هم پیام‌هایی در ارتباط با موج جدید گرانی‌ها برای ما ارسال کردند. امروز 10 آذر، من این شیر دست راستی و 5 خریدم. مبلغش 76,800 تومان بوده و این یکی شیرم دیروز خریدم، مبلغش شده 85,800 تومان و هنوز بنزین گرون نشده. احتمالاً از هفته بعد دوباره یه سری افزایش قیمت روی همه وسایل خواهیم داشت. من امروز همین یه دونه مرغ خریدم 417,000 تومان، اینم رسیدشه. ما واقعا نمیدونیم برای شب یلدا باید چه کار کنیم. خدا لعنتت کنه خامنه ای. خواستم بگم همین چند تا قلم خریدم شده 900,000 تومان که آقای خامنه ای میگفت به قله ها رسیدیم. آقا این قله ها رو ما نخواستیم، قله ها همین بود. من که میرم برج 12 میلیون تومان کار میکنم، تو رو خدا یعنی این زندگیه؟ من چجوری این یخچال پر کنم؟ نگاه این یخچالمه، نگاه خالی هیچی نداره. 2 تا شیشه مربا نصفه داره، 2 تا بچه دارم، بی سرپرست هستم، من چی کار کنم؟ لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از فرانکفورت با ماست. خانم خامنه، وارد مراحل جدیدی واقعا از افزایش قیمت و تورم داریم میشیم. الان این افزایش قیمت سوخت هم اضافه شده، فقط میشه حدس زد که وضعیت بدتر خواهد شد. سلام و عرض ادب. بله، خب کلا پیش بینی این موضوع رو داشتیم، چون همیشه یک انتظارات تورمی هستن که خب الان ما میتونیم بگیم که مثلا در مورد با توجه به اینکه زمزمه افزایش قیمت بنزین دیگه داره قطعی میشه و به واقعیت تبدیل میشه، در حال حاضر یک انتظارات تورمی شکل میگیره که چند ماه بعد خودش رو به شکل تورم در کالاها، در قیمت مواد غذایی و در همه اقلام به عبارتی خودش رو نشون میده و ما همیشه در تمام این مدت میبینیم که یک چنین انتظاراتی با افزایش قیمت دلار، با هر چقدر که ایران تنش‌هاش رو با کشورهای منطقه بیشتر میکنه یا حالا با آمریکا یا به هر صورتی هر تنشی که ایجاد میشه در قیمت دلار، هر تغییری که ایجاد میشه یک انتظارات تورمی رو شکل میگیره، به همون نسبت کسری بودجه، به همون نسبت چاپ پول و تورم. ببینید در واقع ما میتونیم امروز بگیم که تأمین مواد اولیه یا کالری های اولیه برای خیلی از مردم ایران که البته میگن 30%، اما این آمار خیلی خوشبینانه است و به نظر من حتی میتونیم بگیم 50% از جامعه ایران واقعا در تأمین کالری اولیه و مورد نیاز بدن در روز که باید مصرف کنن عاجز هستند. تمام این کالاها دارن به یک کالای لوکس تبدیل میشن. در ماه آپریل بود، من اون موقع هم یک مصاحبه کردم در یکی از برنامه‌های ایران اینترنشنال، گزارشی رو روزنامه اعتماد منتشر کرد که در اون زمان گفت 14.5 میلیون کودک در فقر غذایی به سر میبرن. اصلا خیلی از اونها نمیدونن گوشت مرغ چیه، گوشت، پروتئین، لبنیات چی هست و اونها در اکثر ساعات روز گرسنه هستند، دچار فقر غذایی زیادی هستند و بدن اونها با مشکلات ساختاری، شناختی، حتی از نظر استخوانی، قد، هوش، در تمام اینها مواجه هست و شما فکر بکنید هر چقدر تورم بیشتر میشه، هر چقدر مردم زیر خط فقر فرو میروند، هر چقدر که نمیتونن حاکمان جمهوری اسلامی، حالا در سر علی خامنه ای و تمام این سیاستگزارانشون
نمیتونن وضعیت رو به عبارتی اداره بکنن، قاعدتاً این ادامه پیدا میکنه و در آینده نزدیک ما شاهد خواهیم بود که با نسلی که با مشکلات بسیاری از نظر سلامتی و از جنبه‌های مختلف، دندان، شناختی، هوش و بسیاری از مسائل که میبینیم تاثیرگذار هست مواجه خواهند بود که این هم خود هزینه بالایی رو میخواد به اقتصاد ایران وارد بکنه. و تمام این آمارهایی که ما الان در مورد مواد غذایی میبینیم تازه به نظر من یک کوهی هست، کوه یخی هست که فقط ما بخشی از اون رو میبینیم و اون تورمی که هر چقدر میگذره با گذر زمان میخواد افزایش پیدا بکنه در شکلهای مختلف خودش رو نشون میده که بنزین که همونقدر یکی از بیننده ها، یکی از مخاطبان شما گفتن مصداق داره چون کالای استراتژیکه و هر گونه تغییر در قیمت بنزین قاعدتاً بر روی تمام اقلام تأثیر خودش رو به صورت تورم میگذاره. ممنونم از شما. لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از فرانکفورت. وزرای دفاع اتحادیه اروپا ساعتی پیش در بروکسل درباره ادامه حمایت نظامی از اوکراین و میزان آمادگی دفاعی اروپا گفتگو کردند. در این نشست برنامه‌های تقویت توان نظامی و افزایش هماهنگی در سیاست دفاعی مشترک رو بررسی کردند. همزمان ولادیمیر زلنسکی هم در سفر به پاریس با رئیس جمهوری فرانسه دیدار کرده. جزئیات بیشتر در گزارش همکارم لیلی نیکفر از بروکسل. وزرای دفاع کشورهای عضو اتحادیه اروپا امروز اینجا در مقر اتحادیه اروپا در بروکسل در نشستی با محوریت ادامه حمایت نظامی از اوکراین و تقویت آمادگی دفاعی خود اروپا گرد هم آمدند. در این نشست وزیر دفاع اوکراین و نماینده ناتو گزارشی از آخرین وضعیت میدانی و نیازهای فوری ارتش اوکراین رو ارائه دادند. وزرای دفاع اتحادیه اروپا بر تداوم ارسال تسلیحات، مهمات و ویژه سامانه‌های پدافند هوایی تاکید کردن و اعلام کردن که حمایت از اوکراین نه تنها یک تعهد سیاسیه بلکه بخشی از امنیت جمعی قاره اروپا است. در همین چارچوب هلند اعلام کرده که 250 میلیون یورو برای خرید تسلیحات و مهمات مورد نیاز اوکراین اختصاص میده. همزمان در حاشیه این نشست هلند و اوکراین توافقنامه‌ای برای تولید مشترک پهپاد امضا کردن. این همکاری با هدف تقویت امنیت، افزایش تاب‌آوری دفاعی و ارتقاء توان نوآوری نظامی هر دو طرف طراحی شده. در همین حال ولادیمیر زلنسکی در پاریس با امانوئل مکرون دیدار کرده و تأکید داشته که هر گونه روند صلح باید پایدار و قابل اتکا باشه. همزمان گزارش شده که نمایندگان آمریکا برای ادامه گفتگوهای مرتبط با جنگ اوکراین دارن راهی مسکو میشن. با این حال زلنسکی بیشتر گفته بود که با وجود سازنده بودن مذاکرات بین هیئت‌های آمریکایی و اوکراینی مسائل دشوار همچنان باقی مونده. همه این تحولات در حالی رخ میده که وضعیت میدانی در اوکراین همچنان نگران کننده است. امروز در حمله موشکی روسیه به مناطق غیر نظامی شهر دنیپرو دست کم 4 نفر کشته و 40 نفر زخمی شدند. لیلی نیکفر، بروکسل. رئیس جمهوری آمریکا امروز قرار نشستی درباره گام‌های بعدی واشنگتن در قبال ونزوئلا در کاخ سفید برگزار کنه. نشستی که همزمان با تشدید فشارهای نظامی و امنیتی آمریکا بر کاراکاس صورت میگیره. بنابر گزارش‌ها وزیر دفاع و رئیس ستاد مشترک ارتش هم در این جلسه حضور دارن. این جلسه در حالیه که ارتش آمریکا 12 ناو جنگی و 15,000 نیروی نظامی رو در منطقه مستقر کرده. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. بله، ارتباطون برقرار شد. مرزی، همه شواهد نشون میده که به نظر در آستانه یک جنگ قریب الوقوعیم. همینطوره، اگرچه نشست کاخ سفید حدوداً 3 ساعت دیگه برگزار میشه، نشستی که بسیار مهم تلقی میشه به این جهت که بسیاری از مقامات عالی رتبه امنیتی دولت آمریکا در این نشست قرار هست حاضر باشن. چیزی که این نشست رو مهم میکنه فرداد اظهاراتی هست که آقای ترامپ به صورت جسته و گریخته در آخر هفته، یعنی در 2 روز گذشته مطرح کرده. روز شنبه آقای ترامپ یک پستی منتشر کرد و در اون تاکید کرد که حریم هوایی ونزوئلا باید بسته تلقی بشه. بلافاصله حداقل 8 پرواز شرکت هوایی پرواز
پروازهای خودشون رو در ونزوئلا به حالت تعلیق درآوردن و این هشدار در داخل خود ونزوئلا به عنوان یک هشدار و یا شمارش معکوس برای آغاز عملیات نظامی قلمداد شد که میدونیم آقای ترامپ بارها و بارها در موردش صحبت کرده. اگرچه آقای ترامپ بعداً این رو تلطیف کرد و بعداً گفتش به خبرنگاران که نباید برداشت خاصی از این پیامش صورت بگیره. خیلی از مطبوعات هم میگن همون الگوی ثابت آقای ترامپ هست، یعنی تشدید تنش، ارسال پیام‌های مبهم و بعد استفاده از همون پیام مبهم تلطیف شده برای امتیازگیری. همزمان هم آقای ترامپ گفتش که با آقای مادورو صحبت کرده و بنا به گزارش مطبوعات آمریکا این تماس تلفنی هفته گذشته صورت گرفته. گفته شده که در این مکالمه تلفنی آقای مادورو از آقای ترامپ درخواست کرده که همچنان تسلط بر ارتش ونزوئلا داشته باشه و به همین دلیل این مکالمه بلافاصله توسط آقای ترامپ یعنی بسیار زود به پایان پذیرفته و آقای ترامپ به نوعی در واقع مکالمه رو قطع کرده. اما همه اینها در حالی هست که می‌دونیم در طول ماه‌های گذشته حداقل 20 عملیات نظامی صورت گرفته، بالغ بر 80 نفر در عملیات نظامی آمریکا در کارائیب کشته شدن. اما آنچه که اینجا در کنگره آمریکا امروز در جریان هست یک موج بسیار گسترده‌ای هست از قانونگذاران، هم از جمهوری‌خواه و هم از حزب دموکرات که همه اینها وعده دادن و به شدت در تلاش هستن که این عملیات‌ها رو بررسی کنند. چرا؟ چون هفته گذشته روز جمعه واشنگتن پست یک گزارش منتشر کرد و بر اساس این گزارش گفته شد در یک عملیاتی که حدوداً 3 ماه پیش صورت گرفته اینها به یک قایق حمله کردند. در حمله اولیه تعدادی از این افراد کشته شدند اما 2 نفر زنده موندن و بعد گفته شده که آقای هگزت دستور داده که دوباره حمله کنن که مشخصاً اون 2 نفر ثانویه کشته بشن. این موجی از نگرانی‌ها رو اینجا در کنگره ایجاد کرده و حتی یکی از سناتورها، سناتور کین از ایالت ویرجینیا، اون رو در واقع به نوعی یک جنایت جنگی بالقوه قلمداد کرده اگر این گزارش درست باشه. اگرچه آقای هگزت رد کرد و به شوخی یک پستی هم در شبکه اجتماعی منتشر کرد که در واقع یک تصویر کاریکاتوری حمله به قایق‌ها بود که به نظر میرسه زیاد جدی نگرفته و آقای ترامپ هم در آخرین گفتگویی با خبرنگارها داشت گفت به شدت به آقای هگزت اعتماد داره و اگر آقای هگزت میگه که این حمله ثانویه رو که بسیاری میگن اقدام بسیار جدی و مهمی میتونه قلمداد بشه رو انجام نداده، دانش آقای ترامپ هم همین حرف رو میزنه. با این حال باید دید که در ساعات آینده بعد از این جلسه چه پیش خواهد آمد. ممنونم از تو مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. تصاویری که در سمت چپ تصویر دارید می‌بینید زنده است از کاراکاس، تظاهرات ضد ترامپ در ونزوئلا. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم کارولین لویت هم در مورد تنشات در کارائیب داره صحبت می‌کنه و رویارویی احتمالی آمریکا با ونزوئلا. اجازه بدید دوباره بریم به کاخ سفید ببینیم سخنگوی دونالد ترامپ چه میگه. We were told from your podium in the prior administration that, quote, there is no indication that there's been any kind of widespread corruption involving U.S. resources in Ukraine. What is the Trump administration's view of corruption issues in the wake of Yermak's resignation, and how is that impacting these folks? Well, look, I think the president... خب متاسفانه اون سوال مربوط به ونزوئلا تمام شد. در مورد اوکراین دارم میپرسن ازش. اما شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، چندین بار به نظر میرسه که تا آستانه یک رویارویی تمام عیار رفتیم اما محتاطانه آمریکا داره اقدام میکنه با اینکه حضور نظامی بسیار سنگینی داره، با اینکه دیروز حتی حرف از این شد که آقای ترامپ تلفنی به مادورو گفته که شاید زمان مناسبی باشه برای اینکه کشور رو ترک بکنه. چه چیزی به نظرتون مانع از یا یک توافق یا یک جنگ شده تا این لحظه؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرهزاد بسیار گرامی و مردم شریف ایران. ببینید اون چیزی که من فکر میکنم اتفاق داره میفته این هست که آقای ترامپ به نظر سیاسی هنوز نرسیده. اون جلسه ای هم که امروز در کاخ سفید و در دفتر کار ریاست جمهوری قراره اتفاق بیفته به نظرم داره کوشش میکنه که یک جمع‌بندی سیاسی بکنن، چون افرادی که اونجا حضور دارن فقط برای آمدن در تصمیم گیری یا گفتگو در مورد یک استراتژی نیست. ضمناً این حجم بزرگ از جمع‌آوری نیروها و تجمع ناو هواپیمابر و این حجم از فشاری که آقای ترامپ داره وارد میکنه من رو به اینجا میرسونه که دولت ترامپ میخواد که یک اقدام
فشار حد اکثری، تهدید حد اکثری و نتیجه گیری از طریق اقدام نظامی متعادل داشته باشه. اقدام نظامی متعادل یعنی چی؟ یعنی اینه که نمیخواد بره حمله نظامی بکنه، سربازها رو اونجا پیاده بکنه، ولی میخواد اونقدر فشار هوایی و فشار نظامی بر دولت مادورو وارد بکنه که یکی از ژنرال های ونزوئلا در حقیقت بیاد و مادورو رو تسلیم بکنه. در حقیقت آقای ترامپ میخواد که بتونه از طریق فشار آوردن به ونزوئلا نشون بده و به رهبر ونزوئلا نشون بده که پایان خط نزدیکه. همین چیزی هم که در گزارش بود که آقای مادورو درخواست کرده که هنوز بتونه کنترل ارتش رو در دست داشته باشه، یعنی این که ایشون هنوز عمق فاجعه رو درک نکرده و من بر این باور هستم که آقای ترامپ میخواد که یک اجماع بزرگ حداقل از طرف امریکا رو نشون بده و از طریق فشار آوردن برای مبارزه با مواد مخدر بیاد بهانه خوبی در دست داشته باشه. ولی این همه تجمع نظامی برای مبارزه با مواد مخدر غیر قابل قبوله. این نکته که میگید نکته مهمی است، چون از منظر جامعه جهانی مشروعیت یک جنگ احتمالی تا اندازه زیادی زیر سوال هستند، چون فقط این بهانه قاچاق مواد مخدر، خب ونزوئلا تنها کشور نیست، بسیاری از کشورهای دیگر منطقه هم نقش بازی میکنن. آیا هر کشوری که محل مواد مخدر آمریکا میتونه بهش حمله بکنه؟ همین حملاتی که به کشتی‌ها و قایق‌های در آب‌های آزاد هم دارن میکنن مزید بر علت شده که خیلی ها از منظر حقوقی این رو زیر سوال ببرن که چقدر مشروعیت داره همچین رویارویی نظامی. مشروعیت چندانی نداره، برای اینکه ببینید ما باید این رو در نظر بگیریم از لحاظ قوانین بین المللی آیا ایالات متحده مورد حمله اون مواد مخدر یا اون طرف متخاصم قرار گرفته. گزارش ها بر این هست که یک مقدار زیادی از مواد مخدری که در امریکا خرید و فروش میشه از کشورهای آمریکای جنوبی میاد، ولی هیچ شواهد و قرائن اصلی در دست نیست که بگن همه اینها از طریق ونزوئلا داره میاد. اما چون دولت ونزوئلا یک دولتی است که حتی وزیر دفاعش گفته شده که با سیستم‌های کارتل مواد مخدر همکاری میکنه و ضمناً با یک سری کشورهای متخاصم دیگر همکاری میکنن در زمینه مواد مخدر، امریکا داره از اون گزینه در حقیقت وارد این مجادله میشه. و این رو هم باید عرض بکنم که ایالات متحده بر این باور هست که به خاطر اینکه میگه ما امنیت ملی ما برای حضور مواد مخدر در خاک ما مورد حمله داره قرار میگیره، از اون راه هست که میخواد به ونزوئلا حمله بکنه. ولی در مجامع بین المللی توجیه قانونی در حال حاضر وجود نداره. البته قدر مسلم دولت آقای ترامپ به دنبال یک توجیه قانونی خواهد گشت، حالا هر چقدر که مورد پسند جامعه جهانی نباشه. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. تمام. سازمان بین‌المللی مهاجرت میگه بیش از 1600 نفر در یک روز به دلیل تشدید ناامنی و افزایش خشونت‌ها از شهر کرتالا در ایالت کردوفان جنوبی سودان گریختند. این موج آوارگی بعد از حملات نیروهای شبه نظامی و جنبش آزادی بخش خلق سودان به چندین روستا در کردوفان جنوبی و ربودن جوانان برای کار اجباری رخ داده. بنابر گزارش‌های ایالت‌های سگانه کردوفان هفته هاست شاهد درگیری شدید بین ارتش و شبه نظامیان بوده. مهدی بیگی، خبرنگار آزاد و مستندساز از خارتوم پایتخت سودان با ماست. آقای بیگی، مدتی شما الان به سودان رفتید، یک تصویری به ما بدید از شرایط روی زمین که زندگی الان به چه صورت بعد از این همه تنش و درگیری؟ سلام آقای فرهزاد، من در چند روز گذشته در خارتوم پایتخت سودان بودم و اینجا از بسیاری از مناطق شهر بازدید کردم
شهر بسیار خراب شده توسط نیروهای پشتیبانی سریع. زیرساخت‌های اساسی شهر از بین رفته، اونها حتی به تأسیسات آب، برق و بسیاری از مراکز دولتی حمله کردن و اونها رو از بین بردن. 9 ماه از آزادی این شهر میگذره ولی همچنان آثار بسیار زیاد ویرانی در این شهر به چشم میخوره. بیمارستان ها رو اونها از بین بردن. مردم کم کم دارن زندگی رو از سر میگیرن اینجا در خارتوم، ولی همچنان کمبود امکانات از جمله کمبود برق براشون بسیار مشکل ایجاد کرده و همچنان نیاز به کمک دارن از نظر بهداشتی، از نظر غذایی و از نظر تأمین در حقیقت نیازهای اولیه. در هیچ نزاع بین‌المللی نیستش که در این روزها خوب و بد رو خیلی با توافق سرش صحبت بکنن. در مورد سودان اما به نظر میرسه که جزئیات حتی تا اندازه‌ای بیشتر هم مبهم هست. یعنی به نظر میرسه که هر دو طرف، چه نیروهای ارتش دولت مستقر سودان چه نیروهای پشتیبانی سریع، هر دو اقداماتی دارن میکنن که به نظر میرسه اقدامات خلاف حقوق بشر و قواعد جنگی هست و هزینه اون رو بیش از هر کسی شهروندان سودانی دارن میپردازن. بله، در چند روز گذشته من با مقام‌های نظامی، با برخی از وزرا گفتگو کردم. اکثر اونها انگشت اتهام رو به سمت نیروهای پشتیبانی سریع در حقیقت میگیرن و از جمله به سمت امارات متحده عربی. اونها ادعا میکنن که امارات متحده عربی با پرداخت پول و آوردن نیروهای خارجی مزدور به نیروهای پشتیبانی سریع داره کمک میکنه و همین باعث شده که نتیجه‌ای در مورد گفتگوهایی که در مورد صلح داره انجام میشه در حقیقت نتیجه نداشته باشه. من چند روز پیش با سپهبد یاسر العطا صحبت میکردم. او به من در مورد گفتگوهای صلح گفت که استقبال میکنن از هر کشوری که بخواد در حقیقت میانجیگری بکنه به جز امارات متحده عربی و به نظر میرسه که گره بزرگ در حقیقت گفتگوهای صلح و رسیدن به یه توافق همین مسئله امارات متحده عربی باشه. چه پیچیدگی هایی خودتون اونجا روی زمین دیدید که کمتر شاید به اونها پرداخته شده؟ چون در مورد بعضی از نزاعهای دیگر مثلا جنگ در اوکراین یا درگیری غزه خب اطلاعات بیشتری است. در مورد سودان یک تاریکی اطلاعاتی هم وجود داره. در مورد سودان میتونم بگم بخش بزرگی از مشکل مربوط به نیروهای خارجی میشه که در حقیقت در جنگ داخلی سودان الان درگیر هستن. کشورهایی که در حقیقت از دو طرف دعوا دارن حمایت میکنن ولی هر کدومشون هم به نظر میرسه که دنبال منافع خاصی برای خودشون هستن. اینجا در حقیقت اطلاعاتی که ما میگیریم شبه نظامیان در حقیقت گروه پشتیبانی سریع به ما گفته شده که اونها دارن از نیروهای به عنوان مثال گروه واگنر، از شبه نظامیانی از سومالی و کلمبیا و غیره دارن در این جنگ استفاده میکنن و همین باعث شده که نتیجه در حقیقت درستی از مذاکرات صلح به دست نیاد. ممنونم از شما مهدی بیگی، خبرنگار آزاد و مستندساز از خارتوم پایتخت سودان با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.